ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشینمان با شنونده های ارجمند گفتیم که هرمزدشاه ردان و بخردان بارگاهش را با چشم بد دید و با آنها جبر و ستم آغازید. از جمله شب بهرام آذرمیخان را نزد خود خواند که چون فردا بپرسم که سیماه برزین چه کس است، بگو که بداندیش و بدتن است و از تخم آهرمن است. فردا چون بزرگان بارگاه جمع آمدند، شاه به بهرام آذرمیخان روی آورد که سیماه برزین کیست؟ سزاوار گنج است یا خود بدی است؟ بهرام خردمند فهمید که از پاسخی که او خواهد داد سر هر دو می رود برباد، ولی گفت ای رادشاه، ز سیماه برزین تو نیکی مخواه، که ویرانی بوم ایران از اوست، که نه مغز بادش به تن در نه پوست. سیماه برزین حیران شد که چرا رسم حقگویی بهرام ویران شد و چیزی گفت که نمی بایدش شنفت. با او مراجعه کرد که چی دیدی ز من تا تو یاری منی، ز کردار و گفتار آهرمنی؟ بهرام آذرمیخان گفت همان درود کس که در کشتش بوده است، تو آتش کشتی و اکنون حاصلت دود است. یاد داری کسرای نوشین روان از ما موبدان بارگاهش پرسید که پس از او تخت زیب کیست؟ تاج را به پسر بزرگش بدهد یا به فرزند خود؟ ما همه گفتیم که هرمز سزاوار تخت ایران نیست، ولی تو گفتی که هرمز به شاهی سزاست، کنون زین سزا مرد تو را این جزاست. بدین طریق بهرام خردمند اگرچه خود در بلا ماند، قصد خویش از شاه و کسانی که او را بر تخت شنانده بودند ستاند. هرمز هر دو بخرد بارگاهش را به زندان روان کرد و شب سیوم سیماه برزین را جدا از جان کرد. بهرام آذرمیخان پیام فرستاد نزدیک شاه که پند دارم سودمند و بگویم اگر رهانیم از بند. و چون شاه به بارگاه خواندش، از صندوق سیاه کردش آگاه که نامه درونش با خبر کند از چند و چونش. در نامه نوشین روان آمده بود که هرمز 12 سال بر تخت باشد و پس آن روزگارش بسا سخت باشد. دشمنان او را سرنگون کنند و حال کشور را زبون. چون نامه را خواند با بهرام آذرمیخان تند سخنها راند که سری مرا خوردن می‌خواهی و مرا از بین بردن؟ بدو گفت بهرام ای ترکزاد، به خون ریختن تا نباشی تو شاد. تو خاقان نژادی نه از کیقوباد، که کسری تو را تاج بر سر نهاد.
هرمز او را به زندان فرستاد و کاخ عمرش را برباد داد و به یگان موبد و بیخرد خود تنها ماند با خوی بدی خود. بعد از آن نامه اندیشید و سخت ترسید. از عاقبت خویش اندیشه کرد و دادگستری پیشد. چو 10 ساله شد پادشاهیش راست، ز هر کشور آوازی بدخواه خواست. هرمز شهرهای را که پدرش کسری از قیصر گرفته بود به رومیان برگرداند و از تاختشان ایمن ماند. در ارمنیا سپاه خزر را کرد نابود و از شرشان آسود و تنها کشوری هری ماند که تخت نشینش ساوشاه 400,000 سپاهی با تهدید سوی مرز او می‌راند. و ادامه این داستان را امروز خواهیم خواند. گوینده ها نظر یزدانی، صباحت قاسم، عبدالرشید خوجمقلوف و گلرخسار صفی. نشان دادن مهران ستاد از بهرام چوبینه به هرمزد شاه و خواستنش هرمزد. یکی بنده بود شاه را شادکام، خردمند و بیدار و نستوح نام. به شاه جهان گفت انوشه بدی، همیشه از تو دور چشمی بدی. پدرمان خردمند مهران ستاد، که چون او زمانه ندارد بیاد. به کنج نشسته است بازند و اوست، از امید گیتی شده پیر و سست. بدین روزگاران بری او شدم، یکی روز یک شب بری او بودم. همه گفتم او را هم از ساو شاه، ز پیلان جنگی و چندین سپاه. چنین داد پاسخ که آمد سخن، از آن گفته روزگاری کهن. بپرسیدم از پیر مهران ستاد، که از آن روزگاران چی داری بیاد؟ چنین داد پاسخ که شاه جهان، اگر پرسدم باز گویم نهان. شهنشاه فرمود تا در زمان، بشد نزد او نامدار دمان. مران پیر را زود برداشتند، به مهد اندرون تیز بگذاشتند. چو آمد بر شاه مردی کهن، دل پر ز دانش سر پر سخن. بپرسید مهتر ز مهران ستاد، که از کار ما تو چی داری بیاد؟ چنین داد پاسخ بدو مرد پیر، که ای شاه گوینده و یادگیر. بدانگه کجا مادرت راز چین، فرستاد خاقان به ایران زمین. به خواهندگی من بودم پیش رو، 160 مرد از دلیران نو. پدرتان شهنشاه دانا و راست، ز خاقان پرستار زاده نخواست. مرا گفت جز دخت خاتون مخواه، نزیبد پرستار هم جفت شاه. برفتیم نزدیک خاقان چین، به شاهی برو خواندیم آفرین. ورا 5 دختر بودند در نهان، همه خوب و زیبای تختی شهان. برفتن تذرو و بدیدن بهار، سراسر پر از بوی و رنگ و نگار. مرا در شبستان فرستاد شاه، برفتم در آن نامور پیشگاه. رخی دختران را بیاراستند، سری زلف بر گل بپیراستند. مگر مادرت
بر سر افسر نداشت، همان یاره و طوق و گوهر نداشت. نشسته سرافگنده به گفتگوی، ز شرم آستین را گرفته بروی. از ایشان جز او دخت خاتون نبود، بدو ره مرا رای روشن نمود. که خاتون چینی ز فغفور بود، به گوهر ز کردار بد دور بود. همه مادرش را جگر زو بخست، که فرزند جای شود دور دست. دژم بود از آن دختری پارسا، گسی کردن از خانه پادشاه. من او را گزین کردم از دختران، نگه داشتم چشم از آن دیگران. مرا گفت خاقان که دیگر گزین، که هر 5 خوبند و با آفرین. مرا پاسخ این بود که این بایدم، که دیگر گزینم گزند آیدم. فرستاد پس موبدان را بخواند، بر تخت شاهی به زانو نشاند. به پرسش گرفت اختری دخترش، که تا چون بود گردش اخترش. ستاره شمر گفت جز نیکویی نبینی و جز راستی نشنوی. از این دخت و از شاه ایرانیان، یکی پور زاید چو شیر ژیان. به بالا بلند و به بازو ستبر، به مردی چو شیر و به بخشش چو ابر. سیه چشم و پرخشم و نابوردبار، پدر بگذرد او بود شهریار. فراوان ز گنجی پدر برخورد، بسی روزگاران به بد نسپرد. وزان پس یکی شاه خیزد سترگ، ز ترکان سپاه بیارد بزرگ. بسازد که ایران و شهر یمن، سراسر بگیرد بدان انجمن. از او شاه ایران شود دردمند، بترسد ز پیروز بختی بلند. یکی کهتر باشدش زور دست، سوار سرافرازی مهتر پرست. به بالا دراز و به اندام خشک، به گردی سرش جعد موی چو مشک. قوی استخوانها و بینی بزرگ، سیه چرده و تندگو و سترگ. جهانجوی چوبی ندارد لقب، هم از پهلوانانش باشد نسب. ز جای بیاید به درگاه شاه، چون این مرد چاکر به اندک سپاه. مران ترک را ناگهان بشکند، همه لشکرش را به هم برزند. چو بشنید گفتی ستاره شمر، ندیدم ز خاقان کسی شادتر. به نوشین روان داد پس دخترش، که از دختران او بودی افسرش. پذیرفتم او را من از بهر شاه، چو این کرده شد بازگشتم به راه. برآورد چندان گهرها ز گنج، که ما یافتیم از کشیدنش رنج. سپه تا لب رود جیحون براند، جهان بین خود را به کشتی نشاند. ز جیحون دلی پر ز خون بازگشت، ز فرزند با درد هم بازگشت. کنون آنچه دیدم بگفتم همه، به پیش تو ای شهریاری رمه. از این کشور این مرد را باز جوی، به پوینده شاید که گویی بپوی. که پیروزی شاه بر دست اوست، به دشمن ممان این سخن یا به دوست. بگفتین و جانش برآمد ز تن، بر او زار گریان بودند انجمن. شهنشاه زو در شگفتی بماند، به مژگان همه خون دل برفشاند. به ایرانیان گفت مهران ستاد، همه داشت این داستانها به یاد.
چو با ما یکایک بگفتین بمرد، پسندیده جانش به یزدان سپرد. سپاسم به یزدان کز این مرد پیر، برآمد چنین گفتنی ناگزیر. نشان جست باید ز هر کشوری، اگر مهتری باشد در کهتری. بجویید تا این بجای آورید، همه رنجها زیر پای آورید. یکی مهتر نامبردار بود، که بر آخری اسب سالار بود. کجا زاد فرخ بودی نام اوی، همه شادی شاه بود کام اوی. بیامد بر شاه و گفتی نشان، که دادان ستوده به گردن کشان. ز بهرام بهرام پوری گشست، سوار سرافراز پیچیده است. از اندیشه من نخواهد گذشت، وگر بگذرد باز ماند بدشت. که دادی بدو برده و اردبیل، یکی مرزبان گشت با کوس و پیل. هیون تکاور برافکند شاه، و بهرام تا سر نخارد براه. سوی بارگاه آید از اردبیل، به تنها تنی خویش به کوس و خیل. فرستاده بهرام را مژده داد، سخنهای مهران بران کرد یاد. آمدن بهرام چوبینه به نزدیک هرمزدشاه. جهانجوی پویان ز برده براند، ز گردان لشکر کسی را نخواند. چو بهرام تنگ اندر آمد ز راه، بفرمود تا بار دادند شاه. جهان دیده روی شهنشاه دید، بران نامدار آفرین گسترید. نگه کرد شاه اندرو یک زمان، نبردش بدو جز به نیکی گمان. نشانهای مهران ستاد اندروی، بدید و بخندید و شد تازه روی. وزان پس بپرسید و بنواختش، یکی نامور جایگه ساختش. شبی تیره چون چادری مشک بود، بیفکند و بنمود خورشید رو. به درگاه شد مرزبان نزد شاه، گرانمایگان برگشادند راه. جهاندار بهرام را پیش خواند، به تخت از بری نامداران نشاند. بپرسید از آن پس که با ساوشاه، کنم آشتی یا فرستم سپاه. چنین داد پاسخ بدو جنگجو، که با ساوشاه آشتی نیست رو. اگر جنگ را خواهد آراستن، هزیمت بود آشتی خواستن. و دیگر که بدخواه گردد دله، چو بیند که کامی تاید بزیر. گهی رزم چون بزم پیش آوری، به فرمانبری ماند آن داوری. بدو گفت هرمز
که پس چیست رای؟ درنگ آورم ار نجنبم ز جای. چون این داد پاسخ که گر بدسگال بپیچد سر از داد بهتر بفال. چی گفت آن گرانمایه نیک رای که بیداد را نیست با داد جای. تو با دشمنی بد کنیش رزم جوی نه با آتش آب اندر آید بجوی. وگر خود دیگر گونه باشد سخن شهی نو گزیند سپهری کهن. چون نیرو به بازوی خویش آوریم هنر هرچی داریم پیش آوریم. نه از پاک یزدان نه کوهیش بود نه شرم از یلان چون پژوهیش بود. چون آکشته ز ایرانیان 10,000 بتابیم خیره سر از کارزار. چی گوید تو را دشمنی ای جوی که بی جنگ پیچی ز بدخواه روی. چو بر دشمنان تیر باران کنیم کمان را چو ابری بهاران کنیم. همان تیغ و کوپال چون 100,000 کشیده شود در صفی کارزار. چو پیروزی ما نیاید پدید دل از نیک بختی بباید کشید. از آن پس به فرمان دشمن شویم که بی جان و بی توش و بی تن شویم. بکوشیم تا گردشی آسمان چی پیش آورد ما ز سود و زیان. چو گفتار بهرام بشنید شاه بخندید و رخشنده شد پیشگاه. ز پیش جهاندار بیرون شدند جهان دیدگان دل پر از خون شدند. به بهرام گفتند کاندر سخن چو پرسد تو را بس دلیری مکن. سپاه است چندان ابا ساو شاه که بر مور و بر پشه بسته است راه. چنان چون تو گفتی همه پیش شاه که آرد بودند پهلوانی سپاه. برفتند بیدار کار آگهان همانگه بری شهریاری جهان. سخنهای بهرام چندان که بود به هر یک سراینده 10 برفزود. پهلوانی دادن هرمز بهرام چوبینه را. شهنشاه ایران از آن شاد گشت ز تیمار آن لشکر آزاد گشت. ورا کرد سالار بر لشکرش به ابر اندر آورد جنگی سرش. هر آن کس که جست از یلان نام را سپهبد همی خواند بهرام را. سپهبد بیامد بری شهریار کمر بسته با آلتی کارزار. که دستور باشد مرا شهریار که خوانم عرض را ز بهر شمار. ببینم ز لشکر که جنگی کیند گهی نام جستن درنگی کیند. بدو گفت سالار لشکر تویی به تو باز گردد بد و نیکویی. سپهبد بشد تا عرضگاه شاه بفرمود تا پیش او شد سپاه. گزین کرد از ایرانیان لشکری هر آن کس که بودش سواران سری. نبشتند نامی 12,000 زرهدار و برگستوانور سوار. 40 سالگان را نبشتند نام وگر زین کم و بیش بود شد حرام. سپهدار بهرام بود که در جنگ جستن ورا نام بود. یکی را که نامش یلان سینه بود کجا سینه او پر از کینه بود.
سری نامدارانی جنگیش کرد که پیشی صف آید بروزی نبرد. بگرداند اسپ و بگوید نژاد، کند بر دلی جنگیان جنگ یاد. دیگر آن که نامش بودی زد گشسپ، کز آتش نبرگاشتی در تگ اسپ. بفرمود تا گوش دارد بنه، کند میسره راست با میمنه. به پشتی سپه بود نردا گشسپ، کجا دم شیران گرفتی ز اسپ. به لشکر چنین گفت پس پهلوان، که ای نامداران روشن روان. چو خواهید که ایزد بود یارتان، کند روشن این تیره بازارتان. کم آزار باشید و هم کم زیان، بدی را مبندید هرگز میان. شبی تیره چون ناله کرنای، براید بجنبید یکسر ز جای. بران گونه رانید یکسر ستور، که برخیزد اندر شبی تیره شور. ز نیرو و آسودگی اسپ و مرد، نیندیشد از روزگاری نبرد. چو آگاهی آمد سوی شهریار، که داننده بهرام چون ساخت کار. ز گفتار و کرداری او گشت شاد، دری گنج بگشاد و روزی بداد. همان گنج های سلیحی نبرد، بدادش به بهرام و در باز کرد. از اسپان جنگ آنچی بودش یله، به شهر اندر آورد چند گله. بفرمود تا پهلوانی سپاه، بخواهد هر آنچش بباید ز شاه. چنین گفت بهرام را شهریار، که از هر دری دیده کارزار. شنیدی که با نامور ساو شاه، چی مایه سلیح است و چندین سپاه. هم از جنگ ترکان او روزی کین، به آوردگه بر بلرزد زمین. گزیدی ز لشکر 12,000، زرهدار و برگستوانور سوار. بدین مایه مردم بروزی نبرد، ندانم که چون باشد این کار کرد. بجای جوانان شمشیر زن، 40 سالگان خواستی ز انجمن. سپهبد چنین داد پاسخ بدوی، که ای شاه نیک اختر و چرب گوی. شنیدستی آن داستانی مهان، کز این پیش بودند شاهی جهان. از این داستان نیز دارم گواه، اگر بشنود شاهی فرمان روا. که چون بختی پیروز یاور بود، روا بود اگر یار کمتر بود. که کاووسی کی را به هم آوران، ببستند با لشکری بیکران. گزین کرد رستم 12,000، ز شایسته مردانی گرد و سوار. بیاورد کاووسی کی را زبند، بدان نامداران نیامد گزند. همان نیز گودرز کشوادگان، سری نامداران و آزادگان. به کینی سیاوش 12,000، بیاورد برگستوانور سوار. همان نیز پرمایه اسفندیار، بیاورد جنگی 12,000. به ارجسپ و از چاره کردان چی کرد، وزان لشکر و دیژ برآورد گرد. از این مایه گر لشکر افزون بود، ز مردی و از رای بیرون بود.
سپهبد که لشکر فزون از شمار به جنگ آورد پیچد از کارزار. دیگر آن که گفتی که 40 ساله مرد، زبرنا فزونتر نجوید نبرد. 40 ساله با آزمایش بود، به مردانگی در فزایش بود. به یاد آیدش مهر نان و نمک، برو گشته باشد فراوان فلک. ز گفتاری بدگوی و از نام و ننگ، هراسان بود سر نپیچد ز جنگ. ز بهر زن و زاده و دوده را، نپیچد روان مرد فرسوده را. جوان چیز بیند پذیرد فریب، بگاهی درنگش نباشد شکیب. ندارد زن و زاده و کشت و ورز، به چیزی نداند زنا عرض. چو بی آزمایش نیابد خرد، سری مایه کارها ننگرد. گریدون که پیروز گردد به جنگ، شود شاد و خندان و سازد درنگ. وگر هیچ پیروز شد بر تنش، نبیند جز از پشت او دشمنش. چو بشنید گفتاری او شهریار، چنان تازه شد چون گل اندر بهار. بدو گفت رو جوشنی کارزار، بپوش و ز ایوان به میدان گذار. سپهبد بیامد ز نزدیک شاه، کمر خواست خفتان و رومی کلاه. برافکند برگستوان بر سمند، به فتراک بربست پیچان کمند. جهاندار با گوی و چوگان و تیر، به میدان خرامید خود با وزیر. سپهبد بیامد به میدان شاه، ابا جوشن و گرز و رومی کلاه. چو دیدش جهاندار کرد آفرین، سپهبد ببوسید روی زمین. بیاورد پس شهریاری درفش، کجا پیکری اژدها بود بنفش. که در پیش رستم بودی پیش جنگ، سبک شاه ایران گرفته به چنگ. چو بیفزود خندان به بهرام داد، فراوان برو آفرین کرد یاد. به بهرام گفت آن که شاهان من، همی خواندندش سری انجمن. که بود نام او رستمی پهلوان، جهانگیر و پیروز و روشن روان. درفشی ویستان چه داری به دست، که پیروز بادی و خسرو پرست. گمانم که تو رستمی دیگری، به مردی و گردی و فرمان بری. برو آفرین کرد پس پهلوان، که پیروز بادی و روشن روان. ز میدان بیامد به جایی نشست، سپهبد درفشی تهمتن به دست. پراکنده گشتند گردان شاه، همان شادمان پهلوانی سپاه. رفتن بهرام چوبینه به جنگ ساوشاه. سپیده چو برزد سر از کوه سر، پدید آمد از دور رخشان سپه. سپهبد بیامد به ایوان شاه،
بغلطید بر خاک پیش سپاه. چنین گفت من بی بهانه شدم، به فر تو تاج زمانه شدم. یکی آرزو خواهم از شهریار، که با من فرستد یکی استوار. که تا هر کسی کو نبرد آورد، سر دشمن زیر گرد آورد. نویسد به نامه درون نام اوی، رونده شود در جهان کام او. چنین گفت هرمز که مهران پیر، بزرگ است و گوینده و یادگیر. بفرمود تا با سپهبد برفت، از ایوان سوی جنگ یازی تفت. بشد لشکر از کشور تیسفون، سپهبد چو بهرام پیش اندرون. سپاه خردمند و گرد و دلیر، سپهبد سرافراز چون نره شیر. چو او رفت شاه جهان بازگشت، ابا موبد خویش همراز گشت. و موبد چنین گفت هرمز که مرد، شود شاد و خندان به روز نبرد. از این پس چی گویی چی باید بودن، همان داستان ها بباید زدن. بدو گفت موبد که جاوید زی، که خود جاودان زندگی را سزی. بدین برز بالای این پهلوان، بدین تیز گفتار روشن روان. نباشد مگر شاد و پیروزگر، جهانی که شد ببر آید ببر. بترسم که او هم به فرجام کار، بپیچد سر از شاه پروردگار. همه در سخن بس دلیری نمود، به گفتار با شاه شیری نمود. بدو گفت هرمز که در پای زهر، میالای زهری بداندیش دهر. چونو گشت پیروز بر ساو شاه، سزد گر سپارم بدو تاج و گاه. چنین باد و هرگز مبادا جزی، که او شهریاری شود با فرید. چو موبد ز شاه این سخنها شنید، بپژمرد و لب را به دندان گزید. همی داشت اندر دل این شهریار، چنین تا برآمد بدین روزگار. ز درگه یکی رازدار بجوست، که تا این سخن باز داند درست. بدو گفت تیز از پی پهلوان برو، تا چی بینی به من بر بخوان. بیامد سخنجوی پویان ز پس، نبود آگه از رای او هیچ کس. که هم راهبر بود و هم فالگوی، سرانجام هر کار گفتی بدو. چو بهرام بیرون شد از تیسفون، همی راند با نیزه پیش اندرون. یکی پاک جبین پوشیده داشت، بسی سر برو بر همی در گذاشت. سپهبد برانگیخت اسب ای شگفت، و نوک سنان زان سری برگرفت. همی راند تا نیزه را کرد راست، بینداخت آن سر از آن سو که خواست. یکی اختری کرد از آن سر برا، کز این سان ببرم سری ساو شاه. به پیش سپاهش برا افکنم، همه لشکرش را به هم برزنم. فرستاده شاه چون آن بدید، بیفکند فال چنان چون سزید. چنین گفت که این مرد پیروز بخت، از این رنج یابد سرانجام تخت. از آن پس چو کامی دل آرد به مشت، بپیچد سر از شاه و گردد درشت. بیامد بری شاه و این هم بگو، جهاندار با درد و غم گشت جود. ورا آن سخن بدتر آمد ز مرگ، بپژمرد و تیره شد آن سبز برگ. فرستاده خواست از در جوان، فرستاد تازان بری پهلوان. بدو گفت رو بر سپهبد بگوی، که امشب از اینجا که هستی مپوی. به شبگیر برگرد و پیش من آی، تهی کرد خواهم ز بیگانه جای. بگویم به تو هرچی باید ز پند، سخن چند یاد آمدم سودمند. فرستاده آمد سوی پهلوان،
بگفت آنچه بشنید مرد جوان. چنین داد پاسخ که لشکر ز راه نخوانند باز ای خردمند شاه. ز ره باز گشتن بد آید به فال، به نیرو شود زان سخن بدسگال. چو پیروز گردم بیایم برد، درخشان شود کشور و لشکرت. فرستاده آمد به نزدیک شاه، بگفت آنچه بشنید از آن نیک خواه. ز گفتار او شاه خشنود گشت، همه رنج پوینده بی سود گشت. سپهبد به شبگیر لشکر براند، بر ایشان همه نام یزدان بخواند. همی رفت تا کشوری خوزیان، ز لشکر کسی را نیامد زیان. زن با جوال میان پر ز کاه، همه برد پویان میان سپاه. سوار بیامد خریدان جوال، ندادش بها و بپیچید یال. خروشان زن آمد به بهرام گفت، که کاه است لخت مرا در نهفت. بهای جوال همه داشتم، به پیش سپاه تو بگذاشتم. کنون بیستد از من سوار برا، که دارد به سر بر ز آهن کلاه. بجستند آن مرد را در زمان، کشیدند پیش سپهبد دمان. ستاننده را گفت بهرام گرد، که این کار چندین شمردی تو خورد. روانش به پیش سراپرده بود، سر و پای و دستش شکستند خورد. میانش به خنجر بدون نیم کرد، دل مرد بدساز پر بیم کرد. خروش برآمد ز پرده سرای، که ای نامداران پاکیزه رای. هر آن کس که او برگ کاه ز کس، ستاند نباشدش فریاد رس. میانش به خنجر کنم بر دو نیم، بخرید چیزی که باید بسی. همی راند با داد بر ره سپاه، همه راه و بیراه از او در پناه. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.